سلام آقای مغازه، میشه شیر و چند تا پوشک بدین؟ بله، صبر کنید تا برم براتون بیارم. یکی زودتر، آخه من خیلی عجله دارم، چون نینی کوچولومون تازه به دنیا آمده، باید برم پیشش. ای پس مامانتون کجان؟ مامانم رفته بیمارستان، بابام بردتش، رفته نینی رو به دنیا بیاره دیگه. مامان بابا میگن من باید نینو رو بزرگ کنم. حالا نینتون چی هست؟ مامانم گفته به احتمال زیاد پسره، ولی معلوم نیست، سالم باشه هرچی میخواد باشه. بفرمایید اینم شیر و چند تا پوشک، بفرمایید اینم پولش. خدافظ خانوم. گریه نکن، گریه نکن، الان بهش شیر میدم. اصلا بسو عوضت کنم، شاید چیش کردی. ببینم چی کار میکنی. صبح بخیر. ای کسی خونه نیست؟ او وای قلبم، منو میترسانی خوشگل خانم؟ ترسیدی فکرد خوابم؟ بچی که ترسیدم، یه خبر خوب بهت بدم. چی؟ داداش کوچولوت بالاخره دنیا اومد. دیدیش؟ آره اینقدر بود، کوچولوی کوچولو بود. پس چرا نبردش خونه؟ آخه به من ندادنش که، قربونت برم الهی، گفتن خواهرش باید بیاد ببرتش. خوشگل بود؟ خوشگل که آره، ولی به خوشگلی تو که نمیرسه. تازه ببین چی برات آورده. آخ جون، دوستش داری؟ آره خیلی. داداش از کجا میدونه که من از اینا دوست دارم؟ حتما میدونسته دیگه. من چیزی نمیدونم. تو چیزی نمیدونی ناغلا. تو به اسرار کاری نداشته باش ناقلا. باید برم سر کار. صبحونه خوردی؟ آره صبح زود خوردم. شما میخوری؟ دوست دارم بخورم، ولی دیرم میشه. بابا خانم. بابا میشه امروز نری سر کار؟ نه دخترم نمیشه، باید برم. پس کی میریم پیش مامان و داداش؟ من میرم و زود بر میگردم که با هم بریم بیمارستان. تازشم مامان بزرگم اونجاست. آخه دیشب منو نبردی اونجا. اول اینکه نصف شب بود، شما خواب بودی. دوم اینکه اصلا ممکن بود شما رو تو بیمارستان راه نده. بابا بغل نمیکنی. کوچولو شدی؟ خب نش برم بیا ببینم. بابا جونم که میریم پیش داداشم؟ گفتم که دختر قشنگم خیلی زود. به محض اینکه من زود برم سر کار، زودی بیام، بریم بیمارستان، بریم پیش مامان بزرگ، بریم پیش مامان، بریم پیش داداشی. خوبه؟ ببینم، فکر کنم شما دارین یک کمی بهانه میگیرین، درسته؟ آخه من از تنهایی میترسم.
الهی قربون دختر ترسوی خودم برم. تازه تو قرار مواظب داداشت هم باشی. میمونی خونه؟ عزیز دلم تو که دختر شجاعی بودی میموندی خونه که؟ ها؟ کی شده؟ خب دیدن که دوز اومده دیشب؟ چند شب پیش. پس چرا تازه داری میگی؟ آخه صبح زود یادم افتاد. عزیزم تو نباید بترسی، خوابه، خواب تعبیر داره، دوروبر اونم پر از همسایه است، درهای خونم که محکمه، پس دوز نمیتونی بیاد تو خونه. بابایی حالا نمیشه نهی سر کار؟ نه نمیشه، چون اون وقت اخراجم میکنن. نه نمیتونن، مامان میگه با این همه سابقه کار نمیتونن اخراجت کنن. خب حالا من باید چی کار کنم تا تو راحت بگیری بخوابی؟ قصه بگو. خب من که قصه بلد نیستم، نمیشه تو خودت بخوابی تا من زود برم و بیام. ها؟ باشه. یه شبی از شبای خدا. اولشو یادت رفت؟ اولش چی بود؟ یکی بود یکی نبود. آها خب یکی بود یکی نبود، غیر از خدای مهربون هیچ کس نبود. یه شبی از شبای خدا که ماه وسط آسمون بود، همه مردم تو خونه هاشون خواب بودن، یه آقایی که میخواست از یه خونه دزدی کنه از دیوار اون خونه رفت بالا. ولی آقا دزده قصه ما یه مشکل بزرگ داشت، اونم این بود که قفل هیچ دری رو نمیتونست باز کنه، برای همین همیشه مجبور بود از روی دیوار بپره پایین.
دنباله ای میگردی؟ یه خورده آرومتر امکان داره بقیه بیداشن میفهمی؟ کسی تو خونه نیست که بخواد بیدار بشه؟ یعنی ماما، بابا، خواهر برادره ایش که تو خونه نیست؟ خواهر برادر ندارم. یعنی چی؟ بابایی مامانی بابام رفته مسافرم، مامانم رفته درشا. یعنی تو خونه تنهایی؟ بده من پسر گلم، تو الان باید خواب باشی. من خوابم نمیام. تو کی هستی؟ من دوست باباتم. دروغ میگی، تو دوستی، من اینو میدونم. تو اگه دوزودی های نقاب داشتی؟ آره عزیزم، همه دوزو نقاب دارم. بابام گفت هر بازی که میخوام با هم بکنی. آره بابات گفت هر بازی که میخوای با تو بکنم، فهمیدی؟ آیا چی کار داری میکنی تو؟ چی شده؟ هیچی عزیزم، فقط بعد چراغ خاموش باشه. دی گفتم تو دزدی. بابام نگفت که برمیگرده؟ چرا؟ فردا، پس فردا گفت بهش چیز میکنم، تلفن گفت بهش میزنم. همیشه همینه میگه، ولی تلفن نمیزن. این مادرت کی از سر کار میاد؟ صبح تو بیمارستان کار میکنه، با خانم دکتر و بچه به دنیا میاد. کار خوبی میکنه. چی شده؟ اون شلوارت پاره است. اصلا چه معنی داره که تو به شلوار بزرگتر خودت بخندی؟ حیف که امشب مادرم بزرگم مریض بود، نتونست بیاد و گردم شلوارت وسط میده خود. مادر بزرگه؟ آره.
حالا ممکنه حالش خوب شه. نه بابا، اون الان گرفته خوابیده. من الان میام. کجا میری؟ الان برمیگردم. چه بچه یه نفر. کجایی پسر جون؟ چه قفل؟ خرسی مهتاب لا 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 ای لا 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 ای. ای زهر مار. امو در باز نمیشه. امو من این تو گیر کردم.
بچه جون چی شده؟ اما خیال کردم تو رفتی. نگران نباش بچه جون، در توالت خونه ما هم گاگوداری گیر میکنه. حال مهم نی که وقتی خراب میشد چیکار کردی؟ هیچی، انقدر ساکت و آروم وامیستیم تا چی؟ دره درست بشه. حالا گوش کن ببین چی میگم بچه جون. یه صندوقچه گوشه اون اتاق هست. به اون دست ندم، اونم عصبانی میشه. تو نمیخواد به من بگی من به چی دست بزنم به چی دست نزنم. تو فقط به من بگو جای کلیدا رو میدونی کجاست یا نه؟ میدونم ولی بهت نمیگم. من که گفتم اگه به اون صندوق دست بزنم دیگه دوستم نداره. مامانا همیشه بچه‌هاشون رو دوست دارن. از این حرفام زیاد میزنن. بعدش هم آخرش هم قربون صدقه بچه‌هاشون میرن. حالا پسر گلم به من بگو که کلید کجاست. کلید کجاست؟ عمو در واک اومدم خفه میشم. عمو جای کلیده رو میگی؟ نمیتونم بگم، مامانم دعوا میکنه. پس اینقدر اون تو بمون تو خفه شی. عمو بابام بیا اینطوری با ما حرف میزنی. عمو در واک میشه میاد خونه؟ آره دل پاپس میشه میاد خونه. اون دفعه هم که مادر بزرگ نبود ما اونم زنگ زد خونه. کجا؟ ببین من نمیتونم جواب تلفن رو بدم، تو باید بری جواب تلفن رو بدی، ولی به شرط اینکه هرچی من میگم به مامانت بگی. و خب الو سلام. خوب گوش کن ببین چی میگم. فهمیدی؟ بابات به من سفارش کرد که مامانت نفهمه من اومدم اینجا تا صبح با تو بازی کنم. فهمیدی؟ برای چی؟ خب برای چی نداره که؟ یعنی ببین اینم خودش یه بازیه. چه بازی؟ آه ببین یعنی بابات میخواد تو رو امتحان کنه. حتما به مامانت گفته. حتما به مامانت گفته، ولی به من سفارش کرد که به پسرم بگو چی؟ به مامانش نگی که تو اومدی اینجا، میخواد تو رو امتحان کنه. یعنی بابام ناراحت میشه؟ آفرین آفرین، یعنی بابات ناراحت میشه دیگه، حقم داره دیگه، میخواد تو رو امتحان کنه. حالا نگاه کن گوشی رو ور میداری قشنگ. خب به مامانت میگه چی؟ من تنها هم، هیچ کسم پیشم نیست. خب الان هم خیلی خوابم میاد. خب الان سلام ماما، خوبه؟ گوشی میگه چرا گوشی رو قطع کردی؟ بیرون گوشی از دستم افتاد. از دستم افتاد. آره مادر بزرگ که روز نایمد پیشم. بگو چیش؟ خوابم یاد دستشی دارم، یعنی هم تیش دارم هم خوابم. قول میدی تا صبح با هم بازی کنی؟
قلدی ها. خدا الو ماما، خیالت راحت بشه، اینجا هیچ خبری نیست. باش قبل از خواب میرم دستشی. خدا حالا بازی. اول بگو کلید کجاست. نه اول بازی. ای بچه اول میگم کلید صندوق رو بگو کجاست. هم بازی هم کلید. وقتی نزدیک میشم باید بره بالا. میتونم. بچه هیچ موقع بالا نمیره. باید نزدیک نمیشی. ببینم تو میدونی تو اون صندوق چه مامانت چی گذاشته؟ نه. یعنی ممکنه تلاشو گذاشته باشه اون تو؟ نه تلاشو یه دقیقه میذاره. یعنی کجا میذاره؟ تو با تلاش مامانم چیکار داری؟ ببین یه دفعه بهت گفتم پسر جون، بابات به من سفارش کرده که من مواظب طلاهای مامانت باشم، اونا رو پیدا کنم بذارمش یه جای امن که یه وقت آقا دوزه نیاد سراغشون. فهمیدی؟ چی شد؟ هنوزم نرسیدم بهش؟ ببین پسر جون، این بازی یه شرط داره. اگه من جای کلیدا رو پیدا کردم، تو هم باید جای طلای مامان تو من بگی. قبول. ببین آخه عزیزم، یه راهنمایی بکن پایین حواس کجاست؟ نورج
ببین بچه جون، یه ساعت منو مچل خودت کردی. بگو کلیدا کجاست؟ آخه عزیزم همه چی که بازی نمیشه، دو دقیقه جدی باش. حالا درسته من رفیق بابات هستم، گفته با تو بازی کنم، من تو باید حتما طلاهای ما مامانت. شما آدم بزرگا همیشه سرم و بچه گول میمالید، تو من دست دادی، قول دادی، ولی به قولت عمل نکردی. من نمیدم مامانم طلاهاشو کجا میذاره، فقط میتونم کلید صندوقچه کجاست. به یه شرطی بگیرم، به شرطی که بمونم نگی من جای کلیده به نشون دارم. امو جان، امو مرگو، امو کلید همینجا سو انباری. آی باریکلا امو جان، این بچه ها وقتی به حرف بزرگتراشون گوش میدن ها، بزرگ که میشن یک چیزی میشن. آی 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 امو تو چه کاره؟ من چتر بازم امو جان، یعنی خلبانم. تو یه خلبانی؟ آره عزیزم خلبانم. حالا یه دقیقه برو کنار، یه دقیقه برو کنار ببینم. من سوال هواپیمات میکنی؟ برو کنار یه دقیقه. آخه عزیزم این که قفله، کلیدش بس کو. اگه میتونی پیدا کن. آخه بچه پر رو، من وقتی عصبانی میشم ببین کوچیک و بزرگ و دختر و پسر هیچ حالیم نمیشه، فهمیدی؟ میکشمت، فهمیدی؟ کجاست؟ دم شما گرم. این کلید کجای انباریه؟ پسر جون بنداز، بازی گوش نکن، بنداز این تو بینم، بنداز این تو. وقتی که ایده پیدا کردی میای با هم بازی کنی؟ صبر کن ببینم بچه جون، میگم این مادر شما عجب زن بیکاریه ها. میگم میخوای به مامانت زنگ بزنم ازش تشکر کنم به خاطر اینکه کلیدا رو میذاره یه جا، قفلا رو میذاره یه جا؟ امو تا پیمان جنگی داری مسافر بری. ببین موقعی که جنگ باشه جنگی رو میبریم، موقعی هم که جنگ نباشه مسافر میکشیم. میای خلبان بازی؟ الان حوصله ندارم، بذار اعصابم سر جاش باشه، برو اونور بابا. بعدم میای؟ بعدش مال بعدشه، الانم الانه. ببینم مگه تو به من نگفتی که مامانت گفته تو نباید تو این صندوقچه رو نگاه کنی؟ مامانم گفته اگه دست بزنی دوستم نداره.
آفرین. حالا پسر گلم حرف منو گوش کن، برو اون گوشه، برو اونجا واسه توی اینم نگاه نکن، برو برو. تو به من گفتی نمیدونی طلای مامانت کجاست؟ آره ولی من میدونم کجاست. اما اون تلفظ خلبانی داری؟ اما میای بازی؟ من که کلیدو بهت دادم، حالا نوبت بازیه. ببین بچه جون، من اصلا حال و حوصله بازی کردن با بچه ها رو ندارم. بعد اون وقت اصلا تو سن و سال تو نیستم که با تو بازی کنم، فهمیدی اینو؟ عمو تو به من قول دادی. ببین قولو بذار در کوزه آبشو بخور. عمو به بابا میگم با هم بازی نکردی. برو به هر کی دوست داری بگو بابا، برو. عمو من باید قرم به جهنم. برا برا کی نیسته؟ میدونی چیه؟ من که میدونم الان تو دلت داری میگی این رفیق بابای ما هم عجب آدم مزخرف و گند دماغ و عوضیه. درسته؟ همینا رو داری میگی، من خودم میدونم. ولی باور کن اون موقعی که من به تو گفتم من با بچه ها نمیتونم بازی کنم، خیلی عصبانی بودم. اصلا حواسم نبود چیه که چی دارم میگم. دهنت به ما آدم بزرگا. ولی میدونی چیه؟ الان تو فکر این بودم که به مادرت بگیم هر موقع میره سر کار بگی به مادر بزرگت نگه بیاد پیش تو، من خودم میام اینجا و تا صبح با هم دیگه بازی میکنیم. ها؟ آخه میدونی مادر بزرگت هم دیگه سنی ازش گذشته، خب خوب نیست آدم اذیتش کنه مزاحمش بشه. ها چطوره؟ خوبه؟ ولی ولش کن، تو که با من قهری، هیچ موقعم با من تا صبح بازی نمی کنی.
این هم شانس منه دیگه. هر وقت اومدم با یکی رفیق بشم، دوست بشم، زرتی با همون قهر کرد. رفیقم رفیقای قدیم. عمو جان، عمو تو چجوری خلبان شدی؟ یعنی دیگه الان ما با هم آشتی هستیم؟ تو اگه بگی چجوری خلبان شدی؟ آها ببین چیزه، من یعنی یه دایی مامان دارم که اون خلبانه، بعد تا به سونا که میشد میرفتم پیشش کار میکردم، اونم به من چیکار کرد؟ خلبانی یاد داد. بعد همه به من الان میگن اوستا خلبان. چی؟ اوستا خلبان. تو این درس خلبان نخوندی؟ خب درسش رو که چرا خوندم، ولی یعنی میدونی چیه، من دیپلممو تو دبیرستان معرفت چهار آب سردار گرفتم، درس که خوندم که. طلا رو پیدا کردی؟ نه یعنی تو میدونی طلا کجاست؟ نه بچگی دوست داشتم خواننده بشم، ولی حیف که دایی مامانم خواننده نیست. خب اگه تو دوست داشته باشی من میتونم یادت بدم که خواننده بشی. ای تو بلدی؟ نه بابا، ما آخر خوانندگی هستیم. ما تو چی دوست داری برات بخونم؟ دوست داری برات بخونم؟ حالا بشین و نگاه کن ببین چی کار میکنم برات. خدمت یکایی که شما عزیزان سلام عرض میکنم و دوست دارم که شبی به یادماندنی رو در خدمتون داشته باشیم و یک حالی و هولی با همدیگه بکنیم. برو بریم پایه رو. میخوای معروف بشی کوچیک و بزرگ امضا بگیرم، اگه یه روز ازت خبری نشه همگی بمیرن، هر جا که میری به احترامت همه سرپا، بازیگری و خوانندگی سلطان قلبا. دوست دارن همه جماعت، نیم نگاهی هم به ما بکن گلی به جمالت. هر جره تو قد طلا میارزه، هر جه که میری دلا برات میلرزه، آواز خونه معروف شریعت زبزه، یه سبت روی سرت گل بریزم واسه نواره من صف میکشن جلوی مغازه، از مسافرت برمیگرده؟ چرا؟ یعنی موقعی که بلیط گیرش بیاد. آخه میدونی میخواد با هواپیما بیاد که زودتر به تو برسه. امو جان، امو نمیشه با هواپیما خودت با امو برسونی؟ چرا؟ ولی هواپیمای من یه ایرادی داره، این موتورش یه مشکلی براش پیدا شده. خب سپردمش دست میکانیک که ایشالله هر موقع خوب بشه میگیریم دوتایی با هم که میریم دنبال بابات. خوبه؟ ولی اینو باید بدونی قبلش باید طلاهای مامانو پیدا کنیم که برای بابایی ببریم. خب تو فکر چی بودم؟ تو فکر چی بودی؟ تو فکر اینم که با اون رفت مسافرت در نگست، من خودم با هواپیما خودم برم بیارمش. خلبانی هم یادت میدم، ولی به شرطی چی؟ اول طلاهای مامانو پیدا کنی. خب؟ آفرین. من دلم میخواد یه خلبان بشم. از برج
اینجا مراقبت به تو ای خلبان، خلبان فشار بده به گاز، خلبان شروع کن به پرواز، خلبان نکن واسه ما ناز. به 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 چه هوای صافی و بی درد سر، این مسافرها پیر و جوان دختر و پسر، برا دعا میکنه کوچیک و بزرگ از دل و جون، امیده همشون بعد خدا توی خلبون. سلام عرض میکنم مسافرین محترم، بنده شما رو به روی ابرا میبرم، این کیف و لباس و دک و پد منو میبینید، محکم به روی صندلی هاتون بشینید، اگه یه وقت هوا ابری بشه نباشه آروم، طوفان بیاد و تگرگ بیاد هم برف و بارون، دفعه بگن در چه خیاله، آقای خلبان آتیش گرفت موتور کناری، جون همه مسافرات تو دستای توست، یه وقت نترسی و دست و پاهادی هایی بشه سوست. محکم بریه صندلی ها جمال شما رو عشق است. امو جانم راست میگی، خلبانی خیلی سخته. آفرین پسر گلم، آفرین. الان دیگه باید بریم طلای مامانو برداریم بذاریم یه جای امن که دست آقا دوزه بهش نرسه. امو جانمو، اگه من دوز بودم چی میشد؟ نه تو رو خدا دیگه بسه، میخواد یه دوز بشم، سپروز رنگ و فرس بشم، یه دوز خوب مثل زرو، پوله رو وردار و برو، نقاب بذارم رو چشم، دهنه ی اسبو بکشم، نقاب بذارم رو چشم، دهنه ی اسبو بکشم. اینو یادت بمونه، جاد آخره زندونه، زرو بوده تو قصه، یه قصه یه بی قصه، زندگی اما راسته، دزد و هیشگی نخواسته، دل خوش نداره همیشه حساباره، زندگی اما راسته، دوست و هیشگی نخواسته، دوست دل خوش نداره همیشه حساباره. آی خانوما آی آقایون، هرگز نشید دل نگرون، چون که پلیس همیشه هست حافظ و پول و جونتون، پلیس عجب زرنگه، تو دستشم تفنگه، با اون تفنگ میتونه با دوستا خوب به جنگه. دوست دوست پلیس، من نمیتونم بازی کنم. خودت گفتی پلیس بهتره. نه میافتی تکه نده، یعنی که قرار باشه من دوز باشم و یه چیزی باشه که ما برداریم بریم، یعنی طلای مامانم بدازی؟ مثلا یه همچون چیزایی. آره میخوایی وسط بیارم؟ خب اگه میخوای بازی کنیم باید بری برداری بیاری دیگه. بلاخره گرفت. اینم طلاها، حالا میشه دوست خونه ما. باریکلا اینا همشه؟ آره همشه. بابا جمال شما رو عشق است، حالا شما میشه یک پلیس متشخص، بیا منو بگیر. آی سیاهی از اون بالا بپر پایین همین حالا، دستو از پا خطا نکن تکون نخور دستو بالا. ای وای نزن سرکار جون، تسلیم میشم من آسون، نه من چیزم یه دوستم، دوست که نه مامور پستم. که پست چی هستی؟ پس رو دیوار واسه چی هستی؟ وقتی موندی تو زندون از کارات میشی پشیمون. سرکار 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 جون تو، تقصیر اون رفیق بد بود، این چاکرتون تو هر کلاس دو سه سالی رد بود، من دلم میخواست پلیس بشم نزای زمونه، رفتم پی هر کار خلاف پیچک و چونه، واسه پلیس شدن مهندسی یا خلبونی، با سر کلاس زرنگ بشی دستتو بخونی، واسه پلیس شدن مهندسی یا خلبونی، سر کلاس رنگ و شیده چه
نیستش. امو جان امو نه یه بازی. چه بازی؟ چه بازی بلدی؟ من فقط قایموشک بلدم. پس اول نوبت تو که باید چشم بذاری. پس تو برو قایموشو من چشم بذارم. برو دیگه. پس من میام قایمشم چشم بذار. باش. ده بیست سی چهل پنجاه شصت هفتاد هشتاد نود صد. آقا دوزده قصه ما آخرین نگاهش رو به خونه انداخت و تو دلش با پسر بچه خداحافظی کرد و از دیوار خونه رفت بالا. بابا دوز قصه ما رفت. آقا دوز قصه ما میخواست از روی دیوار بپره و از اون خونه بره. ولی چی؟ خوب همه جا رو بگرد، این کوچه تاریکه. یه به من نمیخواد بگی چجوری بگردم. بعد 20 سال این چشما عین چشم گرگ میمونه. چک جناب سروان، معذرت میخوام. باشه با هم میگی جناب سربان ها. چش جناب سربان درد و جناب سربان پول مفت میگیری پشت فرمون میشینی باید هم مسخره کنی. یه پایین کار کن. ای بابا مگه چیه؟ بابا تو هم به من بگو جناب سرهنگ چرا ناراحت میشی؟ لای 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 جناب سرهنگ پنچری آقای لالای لای پنچری. آقای محترم من دیگه کارم تموم شد، الانم موقع استراحتمه. چاکرم علکی نوکرم بی خودی. من برنده شدم. من شش.
جونم. باز نوبت توی که باید چشم بذاری. باش چشم بذار گیگه. باش. ده، بیست، سی، چهل، پنجاه. امو تو مشنت نیست. میپزم برات هرچی که میخواد دل تنگت، فلفل میریزم من توش قرمز بشه رنگت، فوری تو بگو حالا چنجه یا که قیمه، من سه سود برات بپزم جوجه یا که قرمه. ها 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 ما کارونی میخواد بگونه کش خجالت، اونقدر بشه خوشمزه بخوری دست و بالت. ما کارونی میپزی اوشتا ولی شبیه نیم روشت، میبخشی اینو گفتم نگو طرف چه پر روشت. های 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 خوری با این غذا انگشتاتو، بپر بشور قبل غذا دستاتو، تا که بچینم میز و ماهرانه، شام بخوریم یک شوم شاعرانه. آهای نخور فقط تو زرده ها رو، بکشم من همه پرده ها رو، و چه غذایی دل ما رو برده، رود بزرگ کوچیکم رو خورده. دستت نکنه درد ای اوستای آشپز، برای دفعه بعد بپز ماکارونی آپز. های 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 میشه. آره عزیزم، اگه مامانت من صبح بیاد اینجا ببینه اوضاع خیلی بیریخ میشه. بیریخ یعنی چی؟ یعنی اینکه اول پدر صاحب منو در میاره، بعدم با تو دعوا میکنه. اون وقت من میتونم بگم تو رفیق منی نه بابا، وقت که کاری با امون نداره. بچه تو خوابت نمیاد، دیر وقت پاشو برو بگی بخواب. تو بچه بودی با کی بازی میکردی؟ با بچه محلامون، با یکی بازی. من الان چه میدونم با کی بازی میکردم. بابا چی؟ باد بازی نمیکرد؟ بابای من گرفتار تر از این حرفا بود که با من بشینه بازی کنه، حالا حوصله نداشت که. شبا چی؟ شد میمه؟ بعضی از شبا. قصه‌ام وسط تعریف میکرد؟ بابا بابای ما خودش قصه خودش بود، تو هم حوصله داری الان؟ آها ببین پسر جون، من الان اعصاب معصومم در رو داغونه، حال حوصله حرف زدن با هیچ کسی هم ندارم. مامانم وقتی اعصاب معصوم نداره تنهایی میره بالا پشت بو گریه میکنه. چرا آدم بزرگا اصول مصول ندارن؟ تو گفتی مامانه چی کار میکنه؟ میه بالا پشتمون تنهایی با خودش گریه میکنه. چرا این به فکر خودم نرسی؟ بابا تو خیلی باحالی. تو هم میخوای به بالا پشتمون تنهایی گریه کنی؟ آره منم دلم گرفته، تو هم دیگه دیر وقته پاشو برو بگی بخوا. امو پشت بو همون طرفه. میدونم عزیزم، شما برو من میام.
چرا اونجا میای تو؟ اگه اون در قفل نبود؟ قفلش خرابه. خب عزیزه دل من، خب به مامانت بگو یه نفر برداره بیاره این در قفلش رو درست کنه دیگه. بعدم الان دیر وقته، برو بگی بخواب، منم کار دارم. ببین من میخوام تنهایی برم بالا پشت بون کار دارم، دنبال من نیا. خب یعنی میخوام برم گریه کنم. گریه میکنی؟ نه عمو جان، مردا هیچ موقع گریه نمیکنن. بابام بچی داره فرستاد که با من بازی کنی. نمیدونم. آها، شاید به خاطر اینکه تو رو خیلی دوست داره. بابام اگه من دوست داره چرا بر نمیگرده پیشم؟ ببینم، تو گفتی که بابا چند وقت رفته مسافرت؟ مامانم میگه از اون وقتی که من به دنیا اومدم بابام رفته. اوه، پس تو خیلی وقته که مرد خونه هستی، دم شما گرم. عمو، من میبری پیش بابام؟ خب من باید بدونم که تو با بابا چی کار داری؟ من میخوام بغلش کنم بهش بگم برگرد. من تمام این حرفاتو بهش میزنم، قول بهت میدم. ولی چی امو؟ ببین پسر جون، همه باباهای دنیا دوست دارن که از مسافرت برگردن پیش بچه هاشون، منتها یه سری ها بلیط گیرشون میاد و بر میگردن، یک سری هم نه. بابای منم رفت مسافرت ولی دیگه بر نگشت، یعنی بهش بلیط ندادن. بچی پیاده بر نگشت؟ برای اینکه نمیتونست، برای اینکه خیلی راهه. اونم مثل خودت خلبان بود؟ نه، راننده بود، شوفر یک کامیون قدیمی. فستم خیلی وقتی مرد خونه ای. راستش بابات بهم گفت ممکنه هیچ موقع بلیط گیرش نیاد، ممکنه مجبور بشه برای همیشه اونجا بمونه. بابام منو دوست ندار. نه پسرم، بابا تو رو خیلی دوست داره، اندازه یه دنیا دوستت داره. انقدر تو رو دوست داره که به من گفت پسرم هر کاری داره براش انجام بده. خودش بهت گفت؟ آره، اصلا تو خیال کن من باباتم، هر کاری داری بگو من برات انجام بدم. بابا دوستت دارم. من نمیخوام مرد خونه بشم، مامانی هم نمیخوام. دوست داری تو پیش ما باشی. بابا دوستت دارم. تو این سینه یه دنیا غم نشسته، ز
دست نارفیمی دلم شکسته لا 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 تو این سینه یه دنیا غم نشسته ز دست نارفیمی دلم شکسته خنجر زده از پشت سر زمونه ببین که عشق تو چشمم حلق بسته لا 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 یه شب مهتاب ماه میاد تو خواب منو میبره کوچه به کوچه باغ انگوری باغ آلوچه اگه با من رفیقی میگو یک دل هستی به این رفاقتت اگه تو دل بستی نوکرتم تا آخر زمونه کلید قلبمو میدم دو دستی نوکرتم تا آخر زمونه کلید قلبمو میدم دو دستی لا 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 لا
چیه؟ میخوای بری توالت؟ بس که تو خواب راه رفتی. چرا خاموش نکن؟ مامانم رفت، بیا بیرون. امو نمیشه نری؟ نه من باید برم، ولی قول میدم که بیام به سر بزنم. کی هر پیما درست میشه؟ معلوم نیست، شاید هیچ موقع درست نشه. اگه درست نشد چیکار میکنی؟ اگه درست نشه میرم دنبال یه کار دیگه. یعنی ممکنه بری مسافرت؟ خب من باید برم دیگه عزیزم. امو من خوابم نمیبره، واسم قصه میگی؟ باشه، ولی قصه های من همش راست راستکی ها. یه پسری بود. امو اول قصه نگفتی. باشه تو چشماتو ببند، من از اول برات تعریف کنم. یکی بود یکی نبود، غیر از خدای مهربون هیچ کس نبود. یه پسری بود که خیلی دوست داشت خلبان بشه، یا شایدم میخواست پلیس بشه. خلاصه یه شغل آبرومند و با کلاس داشته باشه. تا اینکه یه روز بابای این پسر رفتش مسافرت. بابای قصه ما هیچ موقع از مسافرت بر نگشت. پسر قصه ما هم تنها شد، تنهای تنها، نه دوستی نه همبازی. همه بهش میگفتن تو مرد خونه شدی، ولی اون دوست داشت پسر مرد خونه باشه. دوست داشت یه پسر کوچولو باشه که هر شب باباش باش بازی کنه. خب دیگه حاج استیم و باج استیم، تو حوض نقره جستیم. سلام. چرا انقدر زود بیدار شدی؟ دیشب خواب بابا رو دیدم. ماما دوستی بعضی دوستان خواب ندارن؟ واجستیم و واجستیم.
تو حوز نارجسین. شام تفنگ با اون تفنگ میتونه با دزدا خوب بجنگه. آی سیاهی از اون بالا بپر پایین همین حالا، دستو از پا خطا نکن تکون نخور دستو بالا. ای وای نزن سرکار جون، تسلیم میشم من آسون، نه من چیزم یه دزدم، دزد که نه مامور پستم. که پس چی هستی؟ پس رو دیوار واسه چی هستی؟ وقتی موندی تو زندون از کارات میشی پشیمون. سرکار سرکار جون تو تقصیر اون رفیق بد بود، این چاکرتون تو هر کلاس دو سه سالی رد بود. من دلم میخواست پلیس بشم نزای زمونه، رفتم پی هر کار خلاف بیچک و چونه، واسه پلیس شدن مهندسی یا خلاف